خشکی دهان وضعیتی که بیمار دچار خشکی و چسبندگی ده دهان میشه از هر چهار تا پنج نفر افراد بالغ یک نفر به این آرزه مبتلا میشن و سی تا 40 درصد در افراد 60 تا هشتاد سال دچار این مشکل هست شیوع خشکی دهان در خانم ها بیشتره و با افزایش سن هم افزایش پیدا میکنه بعضی از مردم حس میکنن که آرزه دهان خوش دارن ولی قدرت بزرگشون سالمه افراد دچار بیماری خاص مثل بیماری آلزایمر یا اونهایی که دچار آسیب های شدید شدن ممکنه قادر نباشند مرتوب بودن دهن خودشون رو حس کنن و ممکنه تصور کنن که دهنشون خشک در حالی که واقعا اینطور نیست خشک دهان عموما توسط خود بیمار ابراز میشه با علامه مثل مشکل در جویدن مشکل در بل مشکل در مزه کردن غذا و یا مشکل در صحبت کردن و یا به صورت خشکی در گلو ابراز میشه ولی توسط دندان با علاقه می تشخیص داده میشه مثل افزایش غیر منتظر پوسیدگی های دهان دندان خصوصا در ناحیه طوق دندان ها علائم زبانی مثل سوزش و ترک روی زبان، بزاق کفالود، زخم های مخاطی کمرنگ و نازک و کدر، عدم جمع شدن بزاق در کف دهان، افونت های قارچی دهان که مرتب هم میکنه اشکال در ثبات و گیر پروتزهای های دندانی خصوصا پروتز دندانی فک بالا اشکال در عمل بل خصوصا بل موازه غذایی خشک مثل بیسکویت حالا دلایل بروز آرزه دهان خشک چی هست؟ مهمترین دلیل عوارض جانبی داروهای مصرفی بیماره بیش از 400 دارو وجود دارند که ترشح قدرت بزاقی رو کم میکنن داروهای فشار خون، افسردگی، داروهای ادرار آور، داروهای مقابله با گرفتگی های مایچه ای و همینطور داروهای ضد حساسیت از عمدترین علل خشک دهان محسوب میشن در پرتو درمانی یا درمان با اشعه قدرت بزاقی ممکنه در صورتی که در مسیر تابش اشعه به منظور درمان سرطان قرار بگیرن دچار آسیب بشن علالی وجود دارند که باعث خشکی دهان میشن ولی ده قابل برگشت هستن مثل استراب، عفونت های حاد، کم آبی یا اثر بعضی داروها از جمله علل قابل برگشتن که با رفع اون ایجاد کننده جریان بزاق به حالت عادی برمیگرده بیماری هم هستن که باعث خشکی دهان میشن پزشک وقتی به بی بیماری بی بی ها شک میکنه که خشکی دهان شما طولانی شده باشه و واقعا مشکلات جدی ایجاد کرده باشه و در به درمان های معمول پاسخ نداده و شما دچار خشکی چشم هم شده باشید مهمترین اینها سندروم شوگرنه که شما خشکی قرنیه التهاب حلق و بزرگ شدن خودت پاراتید و همراه التهاب مزمن مفاصله بیماری ایدز، بیماری دیابت، و بیماری پارکینسون هم میتونن موجب بروز دهان خوش بشن. کسانی که به آلرژی یا بزرگ بودن لوزه سوم از دهن نفس میکشن و کسانی که کمبود ویتامین هایی مثل آ، بی و کمخونی ناشی کمبود ویتامین ب دارن هم میتونن دچار مشکل خشکی دهان شده باشن. حالا در مورد درمان دهان خشک کاری میشه انجام داد. اولین اینکه شما برای درمان هم به پزشک میتونید مراجعه کنید هم درمان پزشک درمان دهان خوش بستگی به علت اگر آرزی دهان خوش به داروی ایجاد شده باشه پزشک باید دارو تغییر بده یا میزان مصرفش رو تغییر بده اگر قدرت بزاقی درست عمل نمی کنن ولی هنوز مقداری بزاق تولید می باید داروی تجهیز بشه که کمک کنه تا قدرت بزاقی بهتر عمل کنه بزاقی مصنوعی میتونه در این زمینه کمک کننده باشه خود شخص بیمار در این مورد چه کاری میتونه انجام بده؟ نوشیدنی های حاوی کافهاین مثل قهوه چای و برخی انواع سودا رو بهتر کمتر مصرف کنه کافئین میتونه دهن رو خشک کنه در ضمن مصرف غذا آب یا نوشیدنی بدون قند مزه مزه کنه این اقدام جویدن و بریدن غذا رو بهتر میکنه و آسونتر میکنه همینطور احساس مزه غذا رو بهتر میکنه جویدن های بدون قند یا مکیدن های، سفته بدون قند و تحریک جریان بزاق همینطور استفاده از مرکبات، دارچین یا شیرنه های با طعم نعنا از اقدامات خوبی است. یک کار دیگه استفاده نکردن دخانیات یا الکل هست. حواستون باشه غذاهای تند و یا شور ممکنه در یک دهان خشک درد و ناراحتی ایجاد کنند. از طرف دیگه بهترین درمان خشکی دهان جویدن طولانی مدت. جویدن به دلیل تولید بزرگ و تحریک بیشتر اون میتونه در درمان خشکی دهان نقش مهمی داشته باشه و مطالعات نشون داده جویدن 10 دقیقه آدامس در هر ساعت باعث افزایش بزرگ میشه البته جویدن هم در صورتی موثره که قدرت بزاقی قادر به فعالیت باشه مصرف میوه ها و مایات به خصوص آب غذاهای جامد و غنی از فیبر گیایی هم در درمان موثر در افرادی که با اختلال عملکرد قدرت بزاقی مواجهند استفاده بزاق مصنوعی توصیه میشه بهترین راه استفاده همزمان از تحریک ترشح بزاق و بزاق مصنوعی با هم در بیماری که قدرت بزاقی اونها به تحریک کننده ها جواب نمیده باید همیشه از بزاق مصنوعی استفاده بشه کننده ها بیشتر به صورت چشایی عمل می‌کنند مثل شیرینی‌های بدون شکر که حاوی اسید سیتریک و اسید مالئیک‌اند که به صورت شیمیایی سبب افزایش ترشوی بزاق می‌شوند در این موارد باید دقت باشه که میزان اسیدیت نباید به حدی باشه که سبب آسیب رساندن به مینای دندان بشه می نتیجه برستر نشان داده که مؤثرترین دارو در تحریک ترشح بزاق داروی پیلوکارپینه ولی با توجه به با اینکه این دارو سبب تحریک عمومی سیستم پاراسمپاتیک میشه باعث شده که درمان با این دارو با احتیاط انجام میشه و در بیشتر موارد محققان معتقدن که نباید استفاده بشه. نتایج تحقیقات نشان داده که بهترین نتایج و موثرترین راه برای تحریک ترشح بزاق استفاده از آدامس های بدون قند. چون جویدن آدامس جریان بزاق را تا 7 برابر افزایش میده. استفاده از بزاق مصنوعی هم راه حل مناسبی برای جبران خشکی دهان یک بزاق مصنوعی ایدئال باید پهاش طبیعی داشته باشه و دارای الکترولیت های مشابه بزاق باشه همینطور حاوی فلوراید باشه و بزاق مصنوعی باید حالت لیز کننده داشته باشه تا خشکی دهن را از بین ببره بزاق مصنوعی به شکل کرم و اسپری هم در دسترس هست